وجودت را عظیم مکن زیرا خاک میگردد. قلبت را عظیم گردان زیرا قلبت نزد او می رود. انسان پلی ساخته می کند، اما پل انسانها را زیادتر ساخته می کند. بعضی ها مثل ماه هستند، یک طرف رویشان را نشان نمی دهند. سایه بزرگ در آنجاست که روشنی بزرگ آنجاست. هیچ چیز در نزد خداوند ساده نیست، نه اینکه لب به لب بلکه قلب به قلب تأثیر می کند. انسان به دل فکر می کند. ترس بنده از خداوند به قدر دانسته اش می باشد. خودت را دیدن می خواهی؟ به درون آینه منگر، بلکه به آینه درونت نظر کن. جمال انسان از زیبایی سخنش، کمال انسان از درستی کارش معلوم می گردد. تو خود را یک جسم کوچک می دانی، اما درون دل تو عالمی بزرگ نهان است. انسان مخلوقی است که شکل می گیرد. چه خیلی که فکر کند همان خیل شکل می گیرد. انسانها را با اندامشان پیشواز می گیرند و با شخصیتشان گسیل می کنند. جنگ خوبی ندارد و صلح بدی. حتی صلح با پرداخت کلان به دست می آید. شخصی که سخنی پرمعنا ندارد داد زده سخن می راند. سخن بگو تا تو را شناسند، نه از کم گویی بلکه بسیار گویی بسیاری ها را پشیمان می گرداند. سخن گفتن مهارت استفاده عقل است. سخن کس عقل و فضیلتش را نشان می دهد. سخن دانسته گوی تا دوست را دشمن مگردانی. آموختن سخنواری از آموزش شمشیر زنی دشوارتر است.